سلام بچه‌ها، خوش اومدید به اولین ویدیو کانال من اسمم مجتبی‌ست و امروز اومدم بهتون بگم چطوری تو درجه سختی ویلیج آف شادو روستای اول بازی رو رد کنید. خب بریم جلوتر، من نکاتی که لازمه رو بهتون میگم. بچه‌ها باید وایسید اولین گرگینه در بیاد بیرون، بعد شما برید اون کیسه ها رو بزنید، بعد سریع رد بشید، مثل الان که حالا من این دسته خورد یارو بهم خیلی هم دمیج میدن نامردا. میرید سریع تو این خونه، حالا این خیلی اینجاش مهمه، میرید سریع در رو قفل میکنید، کمد یعنی میذارید، درسته همین کار باید کنید. خب اینجا باید وایسید جلوی پنجره، هر انمی اومد بزنید، مثل اینجا مثلا اومد یه چاقو باید بهش بزنید. اینجا من نگاه کردم قوله بیاد، چون باید قوله بیاد بچه، اینو زدم انمیا برن، قوله بیاد بزنه، انمیای پشت در بمیرن. این یه باگ هم محسوب میشه، شما راحت میتونید این کار انجام بدید، بعد همین کار انجام میدید تا آخر. بچه یه نکته هم هست که بهتون بگم، اینجا آیتماشو بردارید، بعدن که این تمام بشه کاتسین بره دیگه شما نمیتونید بیاید توی اینجا، پس سعی کنید سریع بردارید. حالا من بر نداشتم ولی بهتون گفتم سریع اینا رو بردارید. مثلا اینجا یه دونه هربه، اینو بردارید، اون بغلش کنم تیر شاتگان هم هست، اینا رو بردارید که دیگه بعدن نمیشه بیاید اینجا، چون در از چیزه فکر کنم، آره دیگه در اون وقف میشه، نمیشه اومد. خب دیگه کم کم شما باید برید عقب تا کاتسین شروع بشه، یا این الان مردش و من یه خورده رفتم عقب و کاتسین شروع شد و دیگه تموم دوستان. اینم به این سختی تموم شد، با این نکته خیلی راحت تر میتونید این کار انجام بدید. بچه ها رسیدیم به آخر ویدیو. برای انرژی به من لطفا لایک، کامنت و دکمه مشترک شدن رو بزنید. همین دیگه، خیلی دوستتون دارم، فعلا خداحافظ.